روز پیامبر صلی الله علیه و سلم او را به کار فرستانیدن دیر آمد به خانه‌اش. مادرش گفت که چرا دیر آمدی، کجا بودی؟ گفت مرا رسول الله صلی الله علیه و سلم به یک جا به یک کار فرستانیدن. بعد مادر انس گفت که او چی کاری بود؟ انس رضی الله عنه کودک بود. ببینید گفت که هذا سر، این سر است. گفت یعنی او چی کار بود؟ این سری پیامبر صلی الله علیه و سلم است. یعنی پیامبر صلی الله علیه و سلم برای انس سر ماندیان، به یگان کس نگو گفتیان. ببینید مادری انس، مادری که همین کودک را برده ماند به نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم. دیگر مادرها این کار را نکردند. یعنی در بعض روایت ها آمده است که مادر انس وقتی که میبیند که بعضی انصاری ها حال پیامبر صلی الله علیه و سلم را ندیده ایمان آورده بودند، وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم به مدینه آمدند در حال به پیامبر صلی الله علیه و سلم یگان تحفه ها آورده دادند، همچون اظهار محبت. مادر انس گفت که یا رسول الله من چیزی ندارم که به شما تحفه کنم، لکن هذا انس خویدمک، این انس چه از همین روز خدمتگارچی شما هست با همین صیغه. خویدمک خدمتگارچی شما، در بدل اونیس انس چه کودکی مایده در خدمت شما هست. این دلالت به عقل و علم و عبادت مادر انس میکنه. بنابراین وقتی که گفت که این سر است، نگفت که سر را به من گو، من که به تو حق مادری دارم، من تو را به نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم برده ماندم که خدمت کنی، من بر بالای تو حق دارم، این سر را به من گفته مجبور نکرد. بلکه وقتی که حضرت انس که هذا سر، این سر است، گفتن که لا تفشین سر رسول الله صلی الله علیه و سلم، هیچگاه سری پیغمبر صلی الله علیه و سلم را فاش نکن. انا تربیه صحابگان کرام رضی الله عنهم اجمعین.